از کدام واژه‌ها استفاده نکنند. کسانی که در زبان روزمره خود از زبان کلمات و واژه‌های انگلیسی استفاده میکنند، اما از اینکه از واژه‌ها و کلمات زبان فارسی استفاده بکنند خجالت میکشند. فارسی بین کشور ما و ایران تقریبا از یک ریشه آب میخورد. هر دو کشور در طول تاریخ از هزاران سال به این طرف در یک حوزه مدنیتی و فرهنگی وجود داشتند و زندگی کردند. هیچ نوع اختلاف بین فارسی ما و فارسی ایران وجود ندارد. چند نفر از شما بزرگانی که در کابینه حضور دارین از عمق فرهنگی و تاریخی ملت، از افتخارات تاریخی و فرهنگی ملت آگاهی دارید؟ شما چطور به خود اجازه میکنید؟ این اجازه را کی به شما داده؟ از کجا گرفتین حق شما که بر مردم حکم کنین که شما با این لهجه صحبت بکنین، با این لهجه صحبت نکنین؟ وزارت اطلاعات و فرهنگ میگوید برای این کار باید یک فرهنگستان ایجاد شود تا روی زبانها کار کند، اما تا ایجاد آن این وزارت کمیسیونی را در این مورد